چیزی که امروز میخوام در موردش صحبت بکنم فقط یک موشک جدید نیست، یک تغییر کامل در موازنه قدرت منطقه است. رسیدن به برد 13,000 کیلومتری یعنی عملاً هیچ نقطه ای از جهان دیگه دور از دسترس نیست. اما چطور ایران تونسته از ماهواره‌برهای علمی برسه به غول‌های بالستیک قاره‌پیما؟ امروز میخوایم فنی ترین و پشت پرده ترین بخش این ماجرا یعنی مدیریت اون حرارت مرگبار رو کالبد شکافی بکنیم. درود بر شما. اینجا کانال نوردآورانه و من هم مخلص شما جلال هستم. ویدیوی بسیار جذابی رو براتون آماده کردم از یک موشک جدید و بسیار مهلک قاره‌پیمای ایران که توی خبرهایی که همین الان داره توی شبکه‌های مجازی و محافل نظامی دست به دست میشه، خبر از این موشک بسیار مهلک و مرگبار رو میده. بیاین با هم یک سفر داشته باشیم به دنیای پیچیده و عجیب موشک‌های بالستیک. چند وقت پیش خبرهایی درباره یک رونمایی بزرگ منتشر شد. رونمایی از یک موشک بالستیک که میتونه تا 13,000 کیلومتر پرواز بکنه. وقتی این عدد رو میشنویم یعنی داریم درباره یک غول واقعی صحبت میکنیم که تقریبا میتونه هر نقطه ای از این کره خاکی رو هدف بگیره. قلب تپنده این ماجرا موشک فتاح 2 هست. فتاح 2 یک ویژگی خیلی خاص داره و اون هم تجهیز به یک سر جنگی گلاید کننده یا HGV. اما بذارید قبل از هر چیز ریشه این ماجرا رو بررسی کنیم. متخصصا دارن روی یک سامانه پیشرانه ترکیبی کار میکنن که واقعا در نوع خودش قابل توجهه. تصور کنید 4 تا موتور اصلی ماهواره‌بر سیمرغ رو کنار هم بذاریم و 4 تا بوستر کمکی هم بهش اضافه کنیم که هر کدوم خودشون 4 تا موتور شبیه موتور اصلی دارن. این ترکیب قدرت نیروی پیشرانی تولید میکنه که برای بلند کردن موشک‌های قاره‌پیمای اتمی شوروی مثل R7 سیمورکا کافی بود. برای هدایتش هم از سیستم ناوبری اینرسی استفاده کردن که خیلی هم هوشمنده. این سیستم کاملا مستقله یعنی نیازی به کمک کسی نداره، مثل قطب نمای فوق پیشرفته که میدونه کجا میره. شاید بپرسین دقتش چطوره؟ خب این سیستم 5 تا 10 کیلومتر خطا داره، اما نکته اینجاست که برای بازدارندگی نظامی همین دقت کاملا کافی و قابل قبوله که البته میتونه از سیستم های ناوبری دیگه هم استفاده بکنه. کلاهک به اصطلاح اتمی این موشک بدون مانور طراحی شده و با استفاده از متریال های هایپرسونیک و سپرهای فداشونده مشابه چیزی که هواسانگ 17 دیدیم جوری ساخته شده که در برابر اون گرمای وحشتناک ورود مجدد به جو کم نیاره. حالا بذارید یه کمی فنی‌تر ولی ساده به ماجرا نگاه بکنیم. وقتی یک کلاهک قاره‌پیما هزاران کیلومتر مسیر رو طی میکنه و میخواد دوباره برگرده سمت هدفش توی جو زمین، با یکی از شدیدترین محیط‌های حرارتی که توی مهندسی هوافضا وجود داره روبرو میشه. توی این مرحله سرعت کلاهک به چند برابر سرعت صوت میرسه. یعنی این سرعت هوایی که جلوی کلاهک قرار داره به شدت فشرده و داغ میشه. دمای جلوی کلاهک توی اون لحظات به چند هزار درجه سانتیگراد میرسه. اگر سیستم حفاظت حرارتی نباشه سازه موشک مثل موم ذوب میشه و عملا چیزی ازش باقی نمیمونه. برای اینکه درک بهتری داشته باشیم میتونیم مسیر کلاهک یک موشک هواسانگ 17 رو مثال بزنیم. وقتی موتورها خاموش میشن و کلاهک خارج از جو مسیرش رو طی میکنه نوبت به ورود نهایی میرسه. در این لحظه که شدیدترین بارهای حرارتی و آیرودینامیکی بهش وارد میشه بقای این کلاهک تا رسیدن به زمین 100% به عملکرد سپر حرارتیش بستگی داره. انگار داری با سرعت از توی کوره رد میشی و فقط یه محافظ هوشمند میتونه جلوی سوختنت رو بگیره.
راه حل کلاسیک و البته اثبات شده برای عبور از این جهنم استفاده از سپرهای حرارتی فداشونده یا همون هیت شیلده. شاید خیلی‌ها تصور کنن این سپرها قرار گرما رو دفع کنن، ولی حقیقت اینه که این سپرها گرما رو جذب میکنن و با مصرف شدن خودشون دمای درونی رو پایین نگه میدارن. لایه‌های بیرونی این سپرها در اثر حرارت تجزیه یا ذوب یا تبخیر میشن و در این فرایند بخش بزرگی از انرژی حرارتی رو با خودشون میبرن. اینجوری دماهای لایه‌های داخلی و محموله اصلی کلاهک توی یک محدوده قابل تحملی باقی میمونه. اساس این تکنولوژی بر پایه قوانین ترمودینامیک و انتقال حرارت استواره. موادی مثل رزین‌های فئولیک یا کامپوزیت‌های کربن. فئولیک وقتی با اون حرارت شدید مواجه میشن دچار یک تجزیه کنترل شده میشن. این فرایند گرمادیده اجازه نمیده گرما به سازه اصلی نفوذ بکنه. برای همینه که ده ها ساله توی کپسول‌های فضایی و کلاهک‌های بالستیک از این سپرها استفاده میشه. این یعنی مهندسی دقیق. جای این که با گرما بجنگی اجازه میدی اون گرما لایه بیرونی رو بخوره تا به هسته اصلی آسیبی نرسه. اما صبر کنید، در سامانه پیشرفته سپر پداشونده فقط یک بازیگر نیست. توی نقاط حساس مثل دماغه یا لبه بالها از مواد فوق دما یعنی UHTC و کامپوزیت های کربنی هم استفاده میشه. وظیفه این مواد فرق داره. اونها قرار نیست فدا بشن، بلکه باید شکل آیرودینامیکی و استحکام سازه رو توی اون دمای بالا حفظ بکنن. پس توی طراحی های مدرن سپر پداشونده و مواد فوق دما رو در کنار هم این دوتا با هم کار میکنن. سپر پداشونده از کل بدنه محافظت میکنه و اون مواد خاص دماغه تیز موشک رو سالم نگه میداره تا موشک توی هوا سر بخوره و مسیرش عوض نشه. توی سالهای اخیر وسایل گلاید هایپرسونیک یا همون HGV خیلی سر و صدا کردن. اینها با کلاهک‌های بالستیک قدیمی فرق دارن. وقتی وارد جو میشن میتونن سر بخورن و مانور بدن. این ویژگی باعث میشه زمان بیشتری رو توی هوای گرم جو سپری کنن. یعنی همین موندن طولانی تر چالش حرارتی رو برای اینا خیلی پیچیده تر از کلاهک‌های معمولی کرده. برای همینه که طراحی سیستم حرارتی برای HGV ها یک ترکیب خیلی دقیق از سپرهای سایشی، مواد فوق دما و راهکارهای پیچیده آیرودینامیکی رو میطلبه. موشک فتاح 2 هم دقیقاً به همین سر جنگی گلاید کننده مجهزه. طبق چیزهایی که منابع رسمی گفتن فتاح 2 قابلیت گلاید مانورپذیری و تغییر مسیر رو داره که دقیقاً با تعریف HGV جو در میاد. این یعنی برخلاف کلاهک‌های قدیمی که مثل یک سنگ پرتاب میشن و مستقیم میومدن پایین، فتاح 2 میتونه مثل یک عقاب توی هوا تغییر مسیر بده و فدافند دشمن رو گیج بکنه و باید با یک سرعت بسیار سرسام‌آور به هدف خودش برخورد بکنه. یک نکته خیلی مهمم که نباید فراموش کنیم اینه که ارتباط دانش فضایی با دانش ساخت موشک‌های بالستیکه. فکر میکنم که من خیلی قبلتر جز اولین نفراتی بودم که این موضوع رو عنوان کردم که گفتم موشک R233 رو ایران وارد چرخه ساخت موشکی خودش برای ماهواره برها کرد. دقیقاً همون قابلیت رو برای موشک‌های قاره پیما هم میتونه استفاده بکنه. بازگردوندن یک کپسول فضایی سالم از جو زمین بدون داشتن همین دانش حفاظت حرارتی غیر ممکنه. برای همینه که وقتی میگیم ایران تونسته کپسول‌های فضایی رو بازیابی کنه، یعنی به بخشی از دانش پیچیده ورود جو، تحلیل گرمایش آیرودینامیکی و طراحی سپرهای حرارتی دست پیدا کرده. اگر کشوری بتونه سپرهای فداشونده بسازه و مواد مقاوم به دمای بالا رو تولید بکنه، عملاً بخش بزرگی از مشکل بقای کلاهک در ورود مجدد به جو رو حل کرده. این فناوری از کپسول‌های فضایی گرفته تا کلاهک‌های برده بلند یک نقش حیاتی رو ایفا میکنه. در کلاهک‌های بالستیک بدون مانور هم همین ترکیب سپر فداشونده و مواد فوق دما عامل اصلی بقای کلاهک در ورود مجدد به جو. ایران هم توی همین حوزه دستاوردهای زیادی داشته. مثلا بازیابی موفق کپسول زیستی
500 کیلویی در آذر ماه 1402 که مجهز به همین سامانه سپر حرارتی فضاشونده است، یا کپسول‌های قبلی مثل میمون فضایی در سال 92. همگی به صورت علمی ثابت کردن که این مسیر درست طی شده. البته باید قبول کنیم که بین بازگشت به کپسول زیرمداری با ورود یک کلاهک قاره‌پیما تفاوت وجود داره. کلاهک‌های قاره‌پیما با سرعت خیلی بیشتری وارد جو میشن و بارهای حرارتی شدیدتری رو تحمل میکنن. بنابراین موفقیت در کپسول فضایی به تنهایی به معنی اثبات 100% عملکرد در شرایط کلاهک قاره‌پیما نیست، ولی این دستاوردها نشون میده زیرساخت‌های علمی و فنی لازم برای توسعه سپرهای فضاشونده برای ماموریت‌های سنگین مثل هواسونگ 17 تا حد زیادی فراهم شده. حالا یه بحث خیلی فنی دیگه هم این وسط مطرحه، توان پیشرانش. توی تحلیل رانش موتورهای موشکی باید خیلی دقت بکنیم. بین نوع سوخت، بوستر بودن و محیط کاری موتور تفاوت‌های مهمی است. اینطور نیست که بگیم نصب یک موتور روی بوستر لزوماً باعث افت رانش میشه. نکته اصلی فشار محیط و طراحی نازل موتوره. مرحله اول موشک توی جو متراکم کار میکنه و نازلش برای اونجا بهینه میشه، اما مراحل بالاتر که توی خلأ یا جو رقیق هستن نیاز به نازل‌هایی با نسبت انبساط بزرگتری رو دارن تا بازه بیشتری رو داشته باشن. برای همینه که یک موتور توی خلأ رانش بیشتری نسبت به سطح دریا تولید میکنه. در نهایت ایران با این دستاوردها کاملا میتونه بگه که من موشک قاره‌پیما رو آماده و در اختیار دارم. به لایه‌های خیلی عمیق فناوری هوافضا ایران رسیده و مدیریت جهنم حرارتی ورود مجدد حالا دیگه برای متخصصای این حوزه یک دانش قابل اجراست. این مسیریه که از ساخت اولین کپسول‌های زیستی شروع شده و حالا به توانمندی‌های پیشرفته موشکی رسیده. طراحی مناسب، انجام آزمون‌های دقیق و درک عمیق فیزیک حرارت باعث شده که این چالش‌های سخت دونه دونه حل بشن. الان دیگه میشه با قاطعیت گفت که زیرساخت‌های علمی و فنی لازم برای پروژه‌های بزرگ هایپرسونیک و قاره‌پیما در ایران ایجاد شده و این مسیر هر روز داره هموارتر میشه. ما شاهد نتیجه سالها تحقیق و تلاش خاموش دانشمندایی هستیم که حالا دارن نتایجش رو توی آسمون نشون میدن. این شروع یک راه بزرگه، راهی که نشون میده فناوری مرز نمیشناسه. امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشیم. من سعی کردم یک مقدار این ویدیو رو همه فهم بکنم تا همه کاملا موضوع رو درک بکنن و بتونن که بفهمن این چطوری اتفاق افتاده ساخت این موشک قاره‌پیما. امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشین. بازم میگم بهتون و ازتون خواهش میکنم که اگر میتونید این ویدیو رو حمایت بکنید، برای دوستانتون هم بفرستین این ویدیو رو اگر دوست داشتین و حمایت‌های خودتون رو از ما دریغ نکنین. کانال با مشکلات بسیار زیاد دست و پنجه نرم میکنه و اگر حمایت‌های شما نباشه متاسفانه کانال با مشکلات بیشتری هم روبرو میشه. اینجا کانال نوردآورانه و من هم مخلص شما جلال هستم.